مسجد میدزدند و میبرند، مثال خانه هاشون آباد میکنن، همونا را رفته پرسین، همونا را حالشون ببینین، خودتان میدونین که مثال خداوند با آنها چی معامله میکنه. است که از مسجد در زمانهای پیش همین قدر نگذشت است. پدرای ما و شما میگفتند اگر یک خط از مسجد به خانه برده شود، خانه او خاکباد می شود. یک خط. لیکن معنای خاکباد معنای را ندارد که خانه وی چپه شود. این معنای ای را دارد که وی آدم بدبخت است. وی از همه در دزدهای بدترین انا همون انسانی است که از مصالح بینایی مسجد می دزدد. وای به حالش. لیکن اون کسانی که خیر احسان میکنند در مسجد و اون اگر پیشوا کدام کسی نباشد که مثال وقتی میدزدد، وای در گناه او وای شریک است، این آدمی میآوردگی ثوابش در نزد پروردگار میگیرد. بسیار شرمندگی هست. کرده ایستاده است. نوارش را میگذارم، مرحمت تماشا کنید. زنی خوبی فرمانبری پارسا، کند مردی درویش را پادشاه. اگر زنی خوب باشد، فرمانبردار باشد، خدا ترس باشد، همین مردی فقیری گدای تلبنده را پادشاه میکند. برا 5 نوبت بزن بر درت، اگر یاری موافق بود در برت. خدا رحمت کند سعدی را. برو ای مرد میگد خوش به حالت 5 وقت نماز با جماعت بخوان، وقتی که زنی مسلمان داشته باشی. تو زنی مسلمان داشته باشی، بی پروا رفته در مسجد نماز خواندن بگیر، هیچ فکر خیال در خاطرت نگذران. همه روز اگر غم خوری غم مدار، چو شب غم گسارت بود در کنار. چی تو امروز روزی دراز تشویش زندگی میخوری، چه از ناداری خیلی غم میخوری، مادامی که در برات شب یک یاری موافق داری، یک زنی مسلمان داری، دیگر پروا نکن. دیگر که خیر احسان میکنند در مسجد و اون اگر پیشوا کدام کسی نباشد که مثال وقتی میدزدد، وای در گناه او وای شریک است، این آدمی میآوردگی ثوابش در نزد پروردگار میگیرد.